این مسئله اساسی هستش و باید روی این تأکید بشه. و اگر این نظام به نحوی که در قانون اساسی مفادش گنجانده شده و به همه پرسی گذاشته شده، اگر بر همون مبنا این نظام تغییر پیدا بکنه، دامنه حقوق دموکراتیک، روندها، پروسه‌ها و نهادهای دموکراتیک در ترکیه بسیار محدودتر خواهد شد. تکثر دموکراتیک در میدان سیاسی محدودتر خواهد شد و تا حد زیادی اپوزیسیون سیاسی حداقل برای 10-12 سال بی‌معنی خواهد شد، برای اینکه خود شخص رئیس جمهور فعلی تا 2029 بدون تردید سر کار خواهد بود. و از طرف دیگه این مفادی که در این 18 گانه‌ای که در به همه پرسی گذاشته میشه و در صورتی که قبول بشه به یعنی جزء قانون اساسی این کشور در میاد، تمامی اینها برای تضعیف هر نوع کنترل و چک و بالانس روی پروسه های تصمیم گیری دموکراتیک هستند و تمام نهادهای مربوطه و روندهای مربوطه که میتونه این پروسه را در حقیقت تثبیت بکنه، همین در شرایط اون در ترکیه به درستی علمای علوم سیاسی میگن، به ترکیه میگن دموکراسی ناقص.